به نام خداوند جان و خرد. درود گرم جوشانی ما را بپذیرید. همزبانان همزمان دور و نزدیک، هواداران کلام ناب فارسی دری تاجیکی، اکنون آمدیم به گفتار 61 شاه اثر تاریخ ملت، شاهنامه حکیم ابوالقاسم فردوسی. داستان آگاه شدن منوچهر از کار زال با رودابه. پس آگاهی آمد به شاه بزرگ، ز مهراب و دستان سام سترگ. ز پیوند مهراب و از مهر زال، وزان هر دو آزاده ناهمال. سخن رفت هر گونه با موبدان، به پیش سرافراز شاه جهان. چنین گفت با بخردان شهریار، که بر ما شود زین دژم روزگار. چو ایران ز چنگال شیر و پلنگ، برون آوریدم برای و بجنگ. فریدون ز ضحاک گیتی بشست، که مهراب کابل ز تخمش برست. نباید که بر خیره از عشق زال، نهال سرافکنده گردد همال. گر از دخت مهراب و از پور سام، برآید یک تیغ تیز از نیام. به یک سو نه از گوهر ما بود، چو تریاک با زهر همتا بود. وگر تاب گیرد سوی مادرش، ز گفتی بد آگنده گردد سرش. کند شهر ایران پرآشوب و رنج، بدو باز گردد مگر تاج و گنج. کنون این سخن را چه پاسخ دهید، بکوشید تا رای فرخ نهید. همه موبدان آفرین خواندند، ورا خسروی پاک دین خواندند. بگفت کز ما تو داناتری، به بایستنی ها تواناتری. همان کن کجا از خرد در خورد، دل اژدها را خرد بشکرد. چو بشنید از ایشان گرانمایه شاه، سرانجام آن را همه جست راه. بفرمود تا نوذر آمد به پیش، ابا ویژگان و بزرگان خویش. بدو گفت روشن پیش سام سوار، بپرسش که چون رستی از کارزار. چو دیدی بگویش کز این سو گرای، ز نزدیک ما کن سوی خانه رای. چو نوذر برون شد ز پیش پدر، بری پهلوان زود بنهاد سر. چو زین کار سام یل آگاه شد، پذیره سوی پوری کیشاه شد. همه پهلوانان پذیره شدند، ابا ژنده پیل و تبیره شدند. رسیدند پس پیش سام سوار، بزرگان ابا نوذری نامدار. به پرسش گرفتند با یکدیگر، ردان و بزرگان پرخاشخور. پیام پدر شاه نوذر بداد، به دیدار او سام یل گشت شاد. چنین داد و پاسخ که فرمان کنم، ز دیدار او رامشی جان کنم. بودند اندر آن روز و مهمان سام، به دیدار سام آن گروه شادکام. نهادند خوان و گرفتند جام، نخست از منوچهر بردند نام. پس از نوذر و سام و هر مهتره، گرفتند یاد ز هر کشوره. به شادی سر آمد شبی دیر یاز، چو خورشید رخشنده بگشاد راز. خروش تبیره برآمد ز در، هیونی تکاور برآورد پر. سوی بارگاهی منوچهر شاه، به فرمان او برگرفتند راه.
منوچهر چون یافت زو آگهی، بیاراست انواع شاهنشهی. ز ساری و آمل برآمد خروش، چو دریای جوشان در آمد بجوش. برفتند آنگاه ژوپین وران، ابا جوشن و خیشتهای گران. سپاه کی از کوه تا کوه مرد، سپر در سپر بافته از سرخ و زرد. ابا کوس و با نای و رویینه سنج، ابا تاز نسپا و پیلا و گنج. از آن گونه لشکر پذیره شدند، همان با درفش و تبیره شدند.